سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم خوب و خوش باشین. نمیدونم تا حالا گردو کباب درست کردین یا نه. اگه امتحانش نکردین حتما بعد از این ویدیو دست به کار بشین. مطمئنم پای ثابت غذاهاتون میشه. یه ترکیب عالی از گوشت و سس گردو که بعد از پختن عطرش تمام خونه رو پر میکنه و از خوردنش سیر نمیشین. برای شروع 2 تا پیاز متوسط رو رنده میکنیم و نصف آبش رو میگیریم. نیاز نیست که آب پیاز کامل گرفته بشه. پیاز رو به گوشت اضافه میکنیم، یکم مخلوطشون میکنیم و بعد پودر سوخاری و آرد نخودچی رو روشون میریزیم. یک سوم قاشق چایخوری جوش شیرین داریم که با 1 قاشق چایخوری آب لیمو ترکیبش میکنیم و به مواد اضافه میکنیم. در آخر هم نمک و ادویه ها و مواد رو با دست به خورد هم میدیم. حدود 7-8 دقیقه مواد رو خوب ورز میدیم، بعد روش رو میپوشونیم و داخل یخچال 1 ساعت بهش استراحت میدیم. تو این فاصله سسش رو آماده میکنیم. گردوها رو به صورت نگینی ریز طوری که دندونگیر باشه خورد میکنیم. یه دونه پیاز متوسط هم ریز یا رنده میکنیم و سرخش میکنیم تا جایی که سبک و شیشه‌ای بشه. یه نوع کباب گردو هم داریم که جز غذاهای محلی شهر زیبای تویسرکان استان همدانه و بیشتر توی فصل پاییز درستش میکنن. و فرقش با این گردو کباب اینه که گردو رو از همون اول به گوشت اضافه میکنن و دیگه به صورت سس جدا آماده نمیشه. خب پیاز که یکم سرخ شد بهش نمک و ادویه ها رو اضافه میکنیم، تفت میدیم تا عطرشون آزاد بشه و بعد نوبت گردوه. گردو هم 1-2 دقیقه تفت میدیم و بعد رو به گوجه فرنگی رو اضافه میکنیم. رو سرخ میکنیم تا بوی خامیش از بین بره و رنگش باز بشه. حالا رو به انار رو میریزیم که واقعا طعم این غذا رو خاص میکنه. حدود 3/4 لیوان آب جوش اضافه میکنیم و اجازه میدیم تا مزه ها به خورد هم برن و سس غلیظ بشه. من 1 قاشق زعفرون دم کرده هم اضافه کردم که دلخواهه، شما میتونید حذفش کنید. فعلا با سس آماده کاری نداریم و میذاریمش کنار. بعد از 1 ساعت گوشت رو از یخچال بیرون میاریم و 1-2 دقیقه ورزش میدیم. کف تابه یه مقدار روغن میریزیم و گوشت رو داخلش پهن میکنیم. سعی کنین گوشت رو توی تابه به صورت یک نواخت پخش کنین تا ضخامتش همه جا یک اندازه باشه. حالا با کفگیر روش چند تا شیار میندازیم و بهش شکل میدیم. تابه رو روی حرارت میذاریم. بعد از اینکه گوشت یه مقدار خودش رو گرفت دوباره اون شیارا رو با کفگیر باز میکنیم که راحت بتونیم گوشتا رو برگردونیم. یک طرفشون که سرخ شد کبابا رو برمیگردونیم، روش چند تا تیکه کره میذاریم و اجازه میدیم تا سمت دیگه هم پخته بشه. حالا سس گردوی آماده رو روی کبابا میریزیم و 10 دقیقه زمان میدیم تا سس به خوردشون بره. کبابای جا افتاده رو با یه برنج زعفرونی سرو میکنیم که ترکیبشون عالی میشه. کنار این غذای خوشمزه یه سالاد پاییزی جذاب خیلی میچسبه. این سالاد محبوب خودمه و به نظرم یکی از قشنگترین و خوشمزه ترین سالاد هاست. درست کردنش هم خیلی راحته. فقط کافیه برگای اسفناج رو با دونه های انار و پنیر ترکیب کنید.
برای پنیر اصلا خودتون رو محدود نکنین. هر پنیری که دوست دارین یا برای صبحانه استفاده میکنین میتونین توی این سالاد بریزین. بعد هم روش کنجد بوداده و مغز بادام زمینی میریزین. من مغز بادام نمکی ریختم، شما میتونید از طعمای دیگه‌اش استفاده کنین. در آخر هم برش‌های نارنگی یا پرتقال رو روش میچینیم که طعمش رو بی‌نظیر میکنه. برای سس آب لیمو رو با روغن زیتون و فلفل سیاه ترکیب کردم و یه مقدار سرکه سیب هم اضافه کردم که سلیقه‌ایه. من نمک نریختم چون بادام و پنیر نمک داشت. شما ترکیب رنگش رو ببینین، واقعا چشم نوازه. دوستان عزیزم، امیدوارم از این آموزش خوشتون اومده باشه. گردو کباب لذیذ رو درست کنید و همراه این سالاد دلچسب و خوشرنگ در کنار عزیزانتون نوش جان کنید و از خوردنش لذت ببرین. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و اگر شما هم این غذا رو درست میکنین برام بنویسین روش پختتون چطوریه. مثل همیشه خیلی ممنون که همراه هم بودین.